توی این سوال یه تیر داده شده و صورت سوال از ما میخواد که معادله نیروی برشی و گشتاور خمشی رو برای این تیر به دست بیاریم و در قسمت ب میگه قدر مطلق ماکسیموم گشتاور خمشی رو برای این تیر محاسبه کنید. خب میدونیم که نسبت نیروی برشی، تغییرات نیروی برشی نسبت به مکان میشه منهای تغییرات جابجایی رو رابطه منهای تغییرات نیرو تغییراتش رو یا معادلش رو داریم، پس میتونیم جایگذاری بکنیم توی این عبارت و مقدار دی وی رو به دست بیاریم. مقدار دی وی میشود منهای W0 منهای W0 کوسینوس پی ایکس تقسیم بر 2L ضرب در دی ایکس. خب میتونیم انتگرال بگیریم از این عبارت و مقدار وی رو به راحتی به دست بیاریم. مقدار وی میشود منهای دو تا L تقسیم بر P منهای 2 تا L تقسیم بر P W0 ضرب در سینوس پی ایکس به روی 2L به اضافه با یه ثابت انتگرال گیری C1 هم خواهد داشت. خب مقدار C1 رو اگر بخوایم پیدا بکنیم میدونیم که در X مساوی با 0 یعنی اول نمودار نیروی برشی بایستی 0 باشه. خب میتونیم این مقدار رو جایگذاری کنیم. اگر به جای X بذاریم 0 این ترم حذف میشه و مقدار C1 به دست میاد برابر با 0. پس رابطه V میشود منهای 2 تا L W0 تقسیم بر P ضرب در سینوس پی ایکس به روی 2L. این رابطه V. برای محاسبه رابطه M میدونیم که دی M به دی X میشود V، پس میتونیم یه طرفین وسط M بکنیم، رابطه V رو هم داریم و مقدار M رو به دست بریم، یعنی از مقدار V انتگرال بگیریم. پس M میشود انتگرال بگیریم از مقدار V میشه 4 تا L تقسیم بر P2 4 تا L2 تقسیم بر P2 W0 ضرب در کوسینوس PX به روی 2L به اضافه یه ثابتی به اضافه C2. این میشه مقدار M. برای محاسبه C2 میایم حساب میکنیم، میگیم در X مساوی با 0 مقدار گشتاور هم باید 0 باشه. توی اول نمودار مقدار گشتاور 0 هست. خب اگر در X مساوی با 0 X رو 0 بذاریم، میشه کوسینوس 0 که میشود 1، پس C2 این هم میره سمت دیگه تساوی، پس C2 میشود منهای 4 تا L2 تقسیم بر P2 W0. خب میتونیم جایگذاری کنیم و مقدار M رو بنویسیم. مقدار M میشود 4 تا L2 تقسیم بر P2 W0 کوسینوس PX الوم منهای 4 تا L2 تقسیم بر P2 W0. این هم معادله M برای تیر تقسیم بر 2L. اینجا 2L هست. 2L. خب این میشه معادله M. اما برای محاسبه مقدار M ماکس میدونیم که M ماکس توی انتهای تیر یعنی محل دیوار اتفاق میفته، یعنی در X مساویه با L اتفاق میفته. خب میتونم مقدار X رو بذارم L، پس در X مساویه با L ما M ماکس رو خواهیم داشت. پس M ماکس مقدارش میشه چی؟ به جای X بذارم L. اگر به جای X بذاریم L، این L با این L پایین ساده میشه، کوسینوس P دوم میشود 0. کوسینوس پی دوم میشه 0، یعنی این ترم حذف میشه و فقط این ترم باقی میمونه. خب قدر مطلق رو میخواد، قدر مطلق M ماکس رو میخواد، پس قدر مطلقش میشه 4 تا L2 تقسیم بر P2 W0 مقدار M ماکس که در انتهای تیر اتفاق میفته.